به نام خدا قصد داریم یک فایل 3D PLC 28SA2 رو وارد کنیم به این تابلویی که ساختیم. خب ما ابتدا بایستی اونو اینزرت کنیم توی این پروژمون، اما قبلش باید اون فایل رو از سایت دلتا دانلود کنیم. فایلی که از سایت دلتا دانلود میکنید یه فایل IGS هستش، اون رو باید تبدیل کنید به STP فایل که قابل خوندن باشه توی نرم افزار ایپلن. خب اولین کاری که میکنید از گزینه لیوت اسپیس ایمپورت 3D فایل رو میزنید. ما از قبل 28SA2 STP فایل رو ساختیم، یعنی از سایت دلتا دانلودش کردیم و تبدیلش کردیم به STP. اینو انتخاب میکنیم. یک گرافیک 3 بعدی برامون نشون داده میشه. اونو ما بایستی یه اصلاحاتی روش انجام بدیم و تبدیلش کنیم به فایلی که بتونیم روی این سینی کف قرارش بدیم. حالا بذاریم این پروسه ایمپورت انجام بشه. خب این فایلی که میخواستیم به درستی ایمپورت شد توی نرم افزار ایپلن. اگر اینو ما یه روتیت بزنیم این گونه میبینید که یک PLC 28SA2 دلتا هستش. خب ما این سری کارا باید بر روی این انجام بدیم. ابتدا تمام این PLC رو انتخاب میکنیم، تمام اجزاش رو انتخاب میکنیم. از گزینه ادیت گرافیک و یونایت یه یونایت میزنیم. تمام این قطعاتی رو که انتخاب کردیم به اصطلاح به یک شکل واحد میخوایم در بیاریم. خب این کار رو انجام بدیم با گزینه یونایت. بعد از اون باید محل قرارگیری این تجهیز روی سینی کف رو ما انتخاب کنیم. ما یه دونه روتیت انگل میزنیم. اینجا محل قرارگیری PLC روی سینی کف هستش. به منظور این کار باید دیوایس لاجیک مانتینگ پلیسمنت ایریا و دیفاین این نقطه رو باید انتخاب کنیم برای محل قرارگیری روی سینی کف. حالا به محض اینکه اونو انتخاب کنیم فرانت این تجهیز تغییر میکنه. اگر ویو رو بزنید و از گزینه 3D viewpoint فرانت رو انتخاب میکنید میبینید نمای روبروی این تجهیز اون چیزی نیست که ما میخوایم روی تابلو برق به ما نشون داده بشه. نمایی که قراره روی تابلو به ما نشون داده بشه، به ناظر نشون داده بشه، اینجا هستش. یعنی ما اینجا رو باید انتخاب کنیم برای نمایی که قراره به ناظر نشون داده بشه. خب به منظور این کار بایستی از گزینه edit other و باید اول این تجهیز رو انتخاب بکنید. این تجهیز رو که انتخاب کردید از گزینه edit گرافیک و روتیت یونایت اکسیس باید اون کار رو انجام بدید به منظور چرخوندن این تجهیز روی. حالا یه اسکپ بزنیم، ما این فرانت رو دوباره بیاریم که بتونیم بدونیم رو کدوم محور ما بایستی اون جابجایی رو انجام بدیم. خب این الان در حال حاضر نمای روبرو ما اینه. ما اگه بخوایم یک 90 درجه روی محور X بچرخیم که نمای روبرومون وارد بشه، ما یه اسکپ دیگه میزنیم که
ادیت گرافیک و روتیت راوند اکسس رو میزنیم. اینجا رو انتخاب میکنیم، این نقطه رو میزنیم 90 درجه، اینو میچرخونیم. میبینید که نمای روبرو شد همون چیزی که خودمون میخوایم روی سینی کف نشون داده بشه. حالا یه بار دیگه برای اینکه مطمئن بشیم این کار به درستی انجام شده، دوباره فرانت رو انتخاب میکنیم. میبینیم دقیقا همون جایی رو نشون میده که ما میخوایم. خب حالا این تجهیز رو بازم کلا انتخاب میکنیم. از منوی یه کنترل F5 ما باید بزنیم که یه شورتکات ایجاد کنیم. این قرار سیو بشه به عنوان یک ماکرو سه‌بعدی در پوشه‌ای که خودمون میخوایم. پوشه دلتا PLC ماکرو رو من انتخاب میکنم برای این کار. اینجا یه 16 SP داشتم، اینو من تبدیل میکنم به 28 SA2. درست شد. حالا این سیو میگیرم، اوکی و تمام. حالا کافیه شما از این روی این انکلوژر که قبلا ساختیم یه انکلوژر قبلا ما ساخته بودیم، الان روی اون انکلوژر میریم و گزینه مانتینگ پنل مانتینگ رو انتخاب میکنیم. مانتینگ پنل این سینی کف ما هستش. اینو ما قرار باشه یه تجهیزی به این اضافه کنیم، اینو فرانتش رو میزنیم، میاد اینجا یه 16 SP قبلا اینجا اضافه کردیم. میبینید یه سری کلید اتوماتیک، کنتاکتور، مینیاتوری و الان میخوایم یه 28 SA2 اینجا اضافه کنیم. خب از گزینه اینزرت ویندو ماکرو یا سیمبل ماکرو رو انتخاب میکنیم. همون 28 SA2 که الان ساختیم و انتخاب میکنیم و اینجا قرارش میدیم. اینجا این 28 SA2 مشاهده میکنید اضافه شد. برای اینکه درست بشینه روی ریل، هر وقت ریل به رنگ سبز در اومد شما اینو میتونید رها کنید و توی اون نقطه قرار میگیره.